دوستان، آخرین چیزی که تو زندگیم فکر میکردم اینی که بیام و در این شرایط و برای دکتر صحبت کنم. همیشه توی تصفیه سازی که تو زنم بود این اینطور بود که مثلا ما تا زمان مثلا پیلی هم در خدمت دکتر خواهیم بود و بچه های من بزرگ میشن و یاشار و زهار رو من میبرم خدمت دکتر، کما اینکه روز جمعه که ما خبردار نبودیم که دکتر مثلا فوت کرده و چون خدمت دوستان گفتم دکتر گاهی وقت از رادار خارج میشه و پیدا کردن سخت میشه، مثلا من روز جمعه زخم یا شال سوار ماشین کردم که ببرم میشه دکتر و احساس میکردم شاید مثلا دیدن این دوتا بچه حسش رو خوب کنه. خیلی هم اینا رو دوست داشت و میپرسید از زخم یا شال. یه بارم یا شال رو برده بودم میشه دکتر، میشست اونجا یک ساعت و نیم کارتون واسه یا شال رو گذاشتم شکر میکرد ما یا شال. در صورت یعنی یه ضربه وحشتناکی به من بعد از دیدن اون صحنه وارد شد و من هنوز به نوعی در شوک هستم و نمیدونستم که اصلا باید یا اونجا صحبت کنم یا نه. دوستان امر کردم و گفتم بهتره که صحبت کنیم. هنوز من خودم نتونستم جمع کنم و ذهنم واقعا آشفته است. نکته بسیار مهم اینه که دکتر هم یک شخصیت چندبعدی داشت و میشه از زوایای مختلف در مورد دکتر صحبت کرد و هر کدوم ما هم که به دکتر نزدیک شدیم از یک زاویه و یک بُعد خاص، ولی خب بعداً این شخصیت چندبعدی ایشون خودش ما رو جذب میکرد و ولی خب همین هم سخت میکنه کار رو. یعنی سخنران وقتی میخواد صحبت کنه در مورد دکتر انگار که پریشانگویی میکنه، چون عرض کردم دکتر چند بودیه و در چند ساعت و چند حوزه کار کرده. شما توجه دارید هم اکنون فلسفه رو شنیدید، دوستان در موردش علاقه دکتر به تئاتر رو شنیدید و علاقه دکتر به مسائل سیاست خارجی و روابط بین الملل که شاید اینجا در موردش من نفر اول باشم که صحبت بکنم به واسطه کاری که حالا دکتر من رو وارد مطبوعات کرد. من هم هر جا رفتم در واقع حالا پسرم دکتر رو بردم و در واقع ما علاوه بر اون دوستی اولیه دوره خوابگاه یک جوری همکار هم شدیم با من روزنامه‌دار و دکتر البته مشخصا یادداشت نویس و تحلیلگر سیاسی در حوزه روابط بین‌الملل و سیاست خارجی. جناب آقای قنادی که آقا اینجا تشریف دارن از روزنامه جوان، ایشون هم خیلی لطف داشتن و همیشه یادداشت‌های دکتر بخشی از صفحات روزنامه جوان رو پر می‌کرد. اینجا من نمی‌خوام وارد این بشم که حالا شاید چون ممکنه که بالاخره دستبندی‌ها و نگاه‌های سیاسی خاصی وجود داره توی این کشور به صورت کلیشه‌ای که مثلا ممکن برای بعضی‌ها سوال باشه که مثلا دکتر بالاخره از لحاظ سیاسی چه بود، کجا بود، خودش رو چطور تعریف میکرد، اصلاح طلب، اصولگرا. این بحث‌ها جای مفصل‌تری دارد و من نمیخوام خیلی وارد این بحث‌ها بشم. دوستان گفتن که خیلی هم جدی صحبت نکنیم چون خود دکتر هم الان اگر توی این جمع بود احتمالاً بعد از چند دقیقه حوصله‌اش سر می‌رفت و می‌رفت بیرون یه چایی می‌خورد و یه ناسزایی هم به همه ما که آقا چی داره بودیم بخش مرمونی بودیم فلان این حرفا دیده بودیم دیگه بی‌رحمانه و بی‌محابا، نه فقط در مورد دوستان، در مورد خودش هم. یعنی اگه به این نتیجه می‌رسید که مثلا مسیری رو یا فکری رو به اشتباه پرورده یا یک خصیصه مثلا منفی در خودش هست، بی‌رحمانه در مورد اون خصیصه خودش صحبت می‌کرد و همین بی‌رحمی و نگاه سرد فلسفی به مسائل خیلی مهم خب اون رو متمایز می‌کرد و تفکر انتقادی رو به عنوان سلاحی علیه دیگران استفاده نمی‌کرد، بلکه گفتم خودش رو هم
به راحتی هدف قرار میداد اگر لازم بود، یا حالا با زبان خودش یا در آینه و زبان دوستان. چون توی یک ماه گذشته من دکتر رو دیدم و به قول معروف این بعد شانسی نصیب من شد که دکتر رو در اون شرایط آخرم من ببینم و پیداش کنم. باید بگم که در واقع مرگ دکتر یک نوع شهادت فلسفه بود، حالا به این معنا که فلسفه شهید شد با دکتر، و از طرفی خود فلسفه شهادت میده با این مرگ دکتر که تفلسف چقدر در ایران غریبه و نامشروع حتی شناخته میشه. از این بعد راحت باشید همه تون برید طوافت الفلاسفه و فیلسوف ما اینطوری به این شکل از بین رفت. هرچند دکتر هیچ وقت در مورد خودش کلمه فیلسوف دیدید که به کار نمی بود، و اساسا اون جاهایی که میتونست برای دکتر رزمور بشه اصلا برای دکتر مهم نبود. شما یادتونه احتمالا خیلی دکتر تقریبا 3 سال به جبر رفت آمد کرده، مجموعا علی‌الظاهر 9 ماه، و در مورد کل مثلا خاطراتش 2 تا خاطره حالا ما که باش بودیم صحبت میکردیم گفته بود، 2 تا هم طنزه، یعنی جنگ به عنوان موضوع تراژیک، 2 تا خاطره دکتر گفته که حالا من یکیشو میگم، می که من رفته بودم تو جبهه به عنوان کمک آرپیجی زر، همونجا دکتر جو میگیره با بغل دستیش بحث فلسفه و فلسفی پیش میاد. دکتر میگه من داشتم صحبت میکردم دیدم که این طرف واکنش های عادی که توی مکالمه پیش میاد نداره، احساس کردم صدای من نمیشنوه، بعد احساس کردم خودم هم صدای خودم رو نمیشنوم. من که خوب به دکتر به عنوان حالا کمک ها رو پیزن گفته بودم وایستا و بالاخره کمک کن، دکتر اونجا جب گرفته و رفته سمت این فضای بحث و مباحثه و طرف شلیک کرده و خب اینو گوشاشون کر شده بود مهاجد و گفته بود این شلیک بود. حالا یه خاطره دیدم هست دیگه، حالا من نمیخوام بگم، ولی در مجموع دکتر نگاهش این بود که از خودش رزومه ارائه ندی، مورید و مراد بازی در نیاره. الان اینجا همه ما حواسمون جمع که از دکتر بوت و قدیس و این حرفان نسازیم، ولی خب شخصیت چند بودی ایشون به ما کمک میکنه که ما بتونیم حرف بزنیم در مورد ایشون از زوایای مختلف، ولی با تاکید بر اینکه دکتر خیلی تلاشش این بود که حرفای منو گوش کن ببین من چی میگم، رفاقت در این میان اثری نداشته باشه خیلی مهم بود. اخراج دکتر از مؤسسه حکمت فلسفه که داستان خودش رو داره، من نمیخوام وارد جزئیات بشم، در واقع یک نوع حکم مرگ فلسفه و حکم مرگ خدای دکتر عبدالرحیم زاده بود، و این اخراج توسط شارلاتانی مثل خسرو بنا و اون جریان پوپولیستی که در اون دوران حاکم بود بر کشور، حالا پوپولیسم البته درجات داره ولی دیگه اون روشنترین نمونه شاید پوپولیسم در جمهوری اسلامی ایران با احمدی نژاد و حالا تیمش هم زن هست، این آقا الان رئیس دبیر شورای عالی انقلاب فرهنگی هم هست. عرض کردم این حکم اخراج اخراج یک نفر نبود بلکه حکم مرگ فلسفه بود. نکته جالب اینه که به رغم فرصتی که دکتر داشت که بتونه از ارتباطاتش و دایره و شبکه گسترده‌ای از رفقا اساتید دانشگاهیان داشت، بالاخره اینطور نبود که بره بچسبه به یک روحی و خودش رو محدود کنه، محصول کنه و بعد سعی کنه با سرویس دادن های ویژه امتیازش رو بگیره. با هر گونه کار میکرد در اون قسمت یا در اون حوزه به حرفایی که میزد اعتقاد داشت، و اگر کاری هم نمیکرد و هزینه میداد به خاطر اون کاری که نمیکرد، در واقع سرش پایی میستاد و هیچ وقت پشیمان نبود. چندین بارم در گفتگوهای آخری که داشتیم تاکید کرد که من در مجموع پشیمان نیست
از آنچه که من تو این چند سال گذشته ما زیاد در مورد این پشیمانی خودم حتی اول صحبت میکردم که چه مسیری اومدیم و چه کار کردیم. در همین نقطه من بیشتر توضیح بدم، در یکی از آخرین گفتگوهایی که داشتیم، چون مثلا فکر کنم روز دوشنبه یا سه شنبه چون دو طور احتمالاً چهارشنبه بود شده، یه دفعه گفت که اگه من میرفتم پیش حداد حتما کار من رو درست میکرد، چون او من رو میشناخت و روابط من بد نبود. من قبلا هم از دکتر شنیده بودم که شاگرد حداده، ولی انگار که معرفت جدیدی در اون لحظه من به اصطلاح حس شده باشه، گفتم خب چرا نرفتی دکتر؟ گفت اگه میرفتم دیگه من نمیتونستم بعد از یعنی اگه کارم درست میکنم دیگه نمیتونستم فلسفه بگم. فلسفه گفتم آزادی میخواد، زیر بلیط کسی نبودن میخواد. و دکتر تمام تلاشش هم کرد خصوص در این 4-5 سال گذشته که از مسیر حالا راهکارها و شرایط قانونی که در قالب دیوان ادارت الهی و این حرفا هست مسائل خودش رو پیگیری کنه، که خب متاسفانه اونجا هم جواب نگرفته. آخرین صحبتی هم که داشتیم قرار شده که اردی بهش ما جواب بدن در مورد دکتر. من امیدوارم که این خانواده دکتر به خصوص پیگیر باشن و ببینن که چه جوابی در اردی بهش ما به دکتر داده میشه. دوستان بودن خیلی جدی صحبت نکنم مثل بقیه، ولی من مجبورم یه چیزایی بگم چون به نظرم اینجا خیلی در مورد جنبه یعنی شخصیت دکتر از نگاه فیلسوف که بسیار هم مهمه صحبت شد، ولی دکتر من خودم علاقم به مباحث فلسفه سیاسی بسیار باعث شد که ما دکتر صحبت کنیم و مباحثاتی داشته باشیم و رفاقت شکل بگیره. اخراج افرادی مثل دکتر از دانشگاه و دور کردن افرادی مثل دانشگاه ایشون از دانشگاه در واقع نتیجهش همینیه که امروز شما میبینید، یعنی یه نوع رادیکالیزاسیون و قطبی شدگی در جامعه شما میبینید که دیگه امر تفکر قریب دو طرف منازعات سیاسی آمادن که علیه هم دیگه سلاح بکشن و از هر وسیله استفاده میکنن برای حذف هم دیگه. و برای دکتر در این حال مهم نبود که حالا خودش رو در قالب یکی از اینها تعریف کنه، در قالب اصلاح طلب یا اصولگرا. گفتم با هر کسی کار میکرد سعی میکرد اون جنبه یا اون قسمتی از گفتمان اون گروه یا جریان سیاسی رو پیش ببره که بهش اعتقاد داشت یا از نظرش قابل توجیه. در واقع شاید بتونیم بگیم دکتر از نظر در سیاست خارجی و روابط بین الملل نگاهی واقعی گرا داشت که شاید برخی از اصولگراهای سنتی در موردش مثلا اینطور فکر میکنن. دکتر تا آخرین روزها حتی باز فکر میکنم جزو مکالمات آخر تأکید داشت که آمریکا دموکراسی نیست از نظر سیاسی، اون حرفی که اثبات اصولگراها دوست دارن لاغر، ولی توجه داشت که لایه بندی باید بود، یعنی ساختار سیاسی رو بود. و وقتی ازش میپرسیدی که خب منظورت از دموکراسی که مدل جدید تر لایه بده از دموکراسی به غیر از اون دموکراسی یونانی، دموکراسی مسلم یونانی، گفت مثلا اروپا، یعنی این که به آمریکا فوش میداد از جنس فوش دادن به تعبیر ایدئولوژی که مورد نظر آقایون اصولگرا نبود. در مورد اصلاح طلب ها هم حرفش این بود که اصلاح طلب‌ها در واقع خودشون ناقض اصلی ادعاهای خودشون در بحث دموکراسی هستن، یعنی روابط و مناسبات اصلاح طلب‌ها چه در داخل احزاب و گروه‌های اصلاح طلب چه مناسباتشون با جامعه نشون میده که اینا به گفتمان دموکراسی اعتقادی ندارن یا لااقل به درستی نمی‌شناسن. یکی از دغدغه‌های دکتر از خواندن غرب و غرب‌شناسی هم این بود که در قالب یعنی در آینه غرب ما خودمون رو بشناسیم. دکتر تاکید داشت که میگفت این دوگانه شر و غرب رو به رسمیت به معنای مفهوم ژنتیک به رسمیت نمیشناخت، ولی خب بالاخره این مفهوم واقعی بود که خودش رو برای ما تعمیم کرد. دکتر تاکید داشت که شرق اینجا شرق دور نیست، اصلا شرق دور رو در واقع میگفت خارج از یعنی چین و ژاپن، میگفت اینا خارج از محدوده تاریخ و به اصطلاح
اثرگذاری بر تاریخ هستن. به همین خاطر هم اصلا مدرنیزاسیون رو به راحتی نسبت به ما با راحتی بیشتری دارن انجام میدن. ولی ما اگر در مقابل مدرنیزاسیون داریم مقاومت میکنیم که این مقاومت صرفاً به یک ساختار سیاسی جمهوری اسلامی ایران نسبت نمیداد، دکتر گفت فرهنگ ما در واقع این برمیگرده به یک دوگانه ای که از غرب و شرق، حالا در قالب دوگانه غرب و شرق میشه این رو توجیه کرد. دکتر همونطور گفتم آمریکا رو دموکراسی نمیدونست در سطح سیاسی و تاکید داشته که آمریکا اسکارت یونانه و اروپا آتنه و گفتم خب علاقهش به آتن بود دیگه طبیعتاً. بنابراین شناخت غرب از حیث یعنی بلایو غربزدگی نمی آورد. این خیلی موضوع مهمیه. البته من میدونم مفهوم غربزدگی مفهوم دستمالی شده و سیاسی شده شدیدی شده توی کشور، ولی منظور این که مسخور غرب نبود، غرب رو نمی پرستید، سوال داشت از غرب و امیدوار بود که در با نگاه به آینه غرب به یک نگاه جدید در مورد شرق برسه و در مورد دکتر این دو تا نکته دیگه بگم پراکندگویی رو تمام کنم. یکی اینکه در مباحثات دکتر اگرچه بعضی اوقات به نظر میرسید که با یه جدیتی صحبت میکنه که شما میترسون که هر حرفی بزنی و هر کاری بکنی و نظر خودتو بگی، تاکیدش بر این بود که خب شما حرف خودت رو بزن، یعنی بلغو رو نکن پروپاگاندا رو. دکتر اهل پروپاگاندا نبود، پروپاگاندا هم خیلی خوب میشناخت به عنوان کسی که روزنامه نگاری هم میکرد. این باعث میشد که شما اگر میخواستی که حرفی بزنی باید حرف پخته میزدی. دکتر سعی میکرد رشد بده به کسی و از طرف دیگه اگر هم حرف جدی و معناداری از شما به اصطلاح ارائه میشد، شما در واقع آماده بود که رشد کنه در کنار شما. این اخلاق دکتر، این تواضع دکتر برای اینکه از کسی که بالاخره ممکنه مثلا محمد زمانی 12 سال ازش کوچیک‌تر بود ولی بشینه و سوال بپرسه در مورد اون موضوعی که محمد زمانی مثلا یکم بیشتر خونده یا مطالعه کرده، باعث شد که ما در کنار دکتر احساس رشد کنیم و این اتفاقا نقطه قوت دکتر بود. و به قول عابد که گفتش که میگفتم با جک و جوان ها دقیقا همین لازم هست برای این کشور که اون لایه آکادمیک کشور از اون برج آج نشینی بیاد پایین با جوان ها صحبت کنه، دیالوگ برقرار کنه. و دکتر این رو مثل حالا بگیم با اون روحیه سقراطی بگیم پیامبرگونه، از این واژه ها میترسم استفاده کنم، دکتر بود اما خودش ممکن بود که واکنش تندی نشون بده. یه نکته، دو تا نکته هم حالا این نکته ها واکنشی هم. عابد گفتش که کار دکتر در سطحی تقریبا مثل لطفی بود. یادم یک گفتگویی داشتیم با دکتر، دکتر علاقش به اتیمولوژی از اینجای حاصل میشد که میدونست که زبان ها یه لایه فرهنگی پشتشون هست و میتونن معانی رو به سادگی علارغم اینکه ترجمه حتی مستقیم شما میکنید عوض کنن. مثلا شما واژه محافظه کار رو من مثال بزنم، توی تقریبا غرب به خصوص فضای سیاسی غرب معنی منفی نداره، اون حزب محافظه کار داره. اینجا کلمه محافظه کار خیلی من بعد منفی داره، نمیگه یکی بگی محافظه کار طرف میگه من ترسو هم اما محافظه کار. هیچ که اینجا خودشون محافظه کار نمیدونه. چنانکه شما میبینید اصولگراها میشینن فکر میکنن یه 7-8 ماه بعد از پیروزی خاتمی یه واژه‌ای طرح میکنن به نام اصولگرا که این مارک و لیبل محافظه‌کاری از روشون برداشته بشه. این علاقه دکتر به اتیمولوژی و شناخت زبان‌ها، اگرچه گاهی اوقات در مورد زبان‌ها به قول احمد یه حرفایی میزد که مثلا شاید زبان علم زبان شناسی تایید نمی‌کرد، ولی این علاقه‌اش به ما این هشدار رو میداد که حواسمون باشه که یه موقع از پشت صرفا از پشت ترجمه ها با به متون نزدیک نشیم، تا اونجایی که میتونیم بریم متون اصلی رو ببینیم. خود دکتر هم که میبینید رویش در رفتن برای با تلاش و مرارت یونانی یاد گرفتن، با مصیبت و گرفتاری های متعددی که داشت آلمانی یاد گرفتن و حتی در این روزهای آخر دوباره با استفاده از دولین اون نرم افزار دولینگو داشت دوباره آلمانیشو به قول معروف احیا میکرد.
حتی بعد از اینکه اون یک ماه پیش تقریبا حالا من الان متوجه میشم که مثلا احتمالا سکته اول بوده یا حالا پیش زمینه سکته بوده، همون یه مقداری که ریکاوری شده بود دوباره برگشته بود، یعنی با یک پر از شور بود از این نظر برای یاد گرفتن زبانهای مختلف. و نکته دیگه این که به درستی دکتر یعنی برمیگرد به همون موضوع چند جانبه و چند بودی بودن، دکتر اوتیسم فکری نداشت. حالا یه همیشه این اوتیسم بگیری بسیاری از ماها به تقریه که حالا دکتر قائم مقامی عزیز گفتن، چون توی یه حوزه خاصی به اوور اسپسیفاید بیش از حد تخصصی در یه حوزه وارد میشیم و انگار که از جهان و به طور کلی از سایر گفتمان ها و سایر نگاه ها جدا میشیم، یه شخصیت محدود و تکبودی میگیریم و دچار اوتیسم فکری میشیم، در خودماندگی فکری میشیم. این علاقه دکتر به خواندن مباحث مختلف از زبانشناسی بگیرید تا ادبیات تا خواندن خود این زبانهای مختلف و البته فلسفه و سیاست خارجی با جدیت، که روزی شما میدونید بالاخره وقتی میخواید یادداشت بنویسید حداقل باید در روز 2 ساعت یا 3 ساعت و نیم اخبار رو با جدیت وحشتناکی دکتر پیگیر بود و گاهی اوقات با جز مثلا فرض کنید در مورد انتخابات آمریکا با جزئیات میتونست برای شما صحبت کنه. و گاهی اوقات فکر میکنم که این سکته مغزی دکتر بخاطر اینکه این مغز به قول معروف یه ظرفیتی داره، یعنی شما از مطالعه فلسفه، ادبیات، سیاست خارجی و البته خب اینکه دکتر مجبور بود تو حوزه‌های دیگه هم کار کنه، یه دلیلش هم این بود که این فضای سیاسی مسمومی که ما داریم اجازه نداد دکتر در یه حوزه‌ای وارد بشه و کار کنه و خب ذهنش یکم آسوده‌تر باشه و به تبلیغ به کار خودش که میگفت فلسفه است بپردازه. و خب این فشار زیادی به دکتر می آورد، یعنی شما فرض کنید که روزی 3 ساعت 4 ساعت فقط کار خبر حالا کسایی که اگر کار روشن انجام میدید یه مغز فشل میشه دیگه، اصلا وقتی نمیمونه بری کار دیگه ای بکنی، باید یه 2 روز ریکاوری کنی بعد از هر یادداشت. ولی دکتر با یه جدیتی بعد از یادداشت مثلا می نشسته زبانش رو بخونه، می نشسته فلسفه‌اش رو کار اینجا رو انجام میده و خب این آسیب زد بهش. ولی شخصیت دکتر به ما نشون داد که تعبیری واسی با جدیت و به دور از جمع زندگی و مسائلی رو که خیلی هم ممکنه گاهی خود ما رو عذاب بده تحلیل کنیم. و باز هم تاکید میکنم مرگ دکتر یک جورایی شهادت فلسفه است، برای که تفلسف امر غریب و نامشروع است در کشور، ولی مسیر دکتر این مسیر به ما نشون میده که ما باید مجبوریم خودمون رو تحمیل کنیم، یعنی اونا علاقمندان به دکتر، علاقمندان به فلسفه و کلاً علوم انسانی به ناچار باید خودشون رو در این مسیر با مقاومت و با در واقع چنگ زدن به اصول تفلسف حفظ کنن و بر نگردن، چون به نوعی حالا من نمیخوام این حرف رو بزنم، به نوعی انگار که من همه جامعه رو حالا بگم حتی خودم رو مقصر این مرد میدونم، نه به این معنا که مقصر، یعنی نوعی ورشکستگیه میدونید، اینکه شما نتونید برای آدمی که به این شکل خیلی ها مقر و مترفن از حتی من حالا با برخی دوستان صحبت کردم که انقدر چند بودی ولی کاری نشه براش کرد، این نشانه ورشکستگی یک جامعه است از نظر فرهنگی. همه ما توی ورشکستگی سهیم حالا به اندازه سهم خود. ببخشید من زیاد صحبت کردم و امیدوارم که خداوند به همه شما سلامتی بده و مسیر دکتر و رویه کاری دکتر رو فراموش نکنیم. برای خودمون میگم، یعنی در واقع این روزه بود برای خودمون، برای دکتر که نباید بشه.